سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه و قرار هستش که مانداله دشت گل رو با هم دیگه ادامه بدیم. ابتدای رج 58 هستم. این رج جدید رو هم باید با رنگی ببافیم که این در اصل پای ذرتی ها رو بافتیم. باز هم بافتمون پای ذرتی هستش. توی این رج هم میام 1 2 3 تا پایه رو رها میکنم و بعد از این 3 پایه نخم رو متصل میکنم. به جای پایه بلند اول قرار 3 تا زنجیره بزنم و 4 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. 1 2 3 و 4. پایه ذرتیم رو که کامل کردم میام 1 زنجیره میزنم و روی این فضای خالی بعدی شروع میکنم به بافت پایه ذرتی. خب من قلابم رو اشتباه برداشتم و پایه ذرتی ها رو به همین ترتیب ادامه میدم تا اینجا. تا این قسمت من باید 7 تا پایه ذرتی بافته باشم. خب دوستان، من توی این بخش پایه ذرتی هام رو بافتم. ببینید 7 تا پایه بافتم. 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی دقیقاً متصل شده به قسمتی که رنگ سبز من وصل هستش. بعد از این قسمت میام بین گلبرگ ها، بین 2 تا گلبرگ سبز بافتم رو ادامه میدم. ببینید دوستان، اینجا نه، فقط قسمت هایی رو بافت میزنم که بین 2 تا گلبرگ سبز رنگ قرار گرفته. یعنی اینجا، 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 اینجا و اینجا. 5 تا فضای خالی هستش. روی هر کدوم 2 تا پایه ذرتی میبافم و بعد میام روی این قسمت ها هم تکرار میکنم. من روی این ذیل که بافت انجام دادم نشون میدم. ببینید اومدم جاهایی که بین گلبرگم بوده بافت زدم. 10 تا پایه ذرتی اینجا بافتم و بعد اومدم روی این قسمت. ببینید دوستان، این بخشی که این 2 تا در اصل بافت سبز رنگم به هم متصل میشن، من هیچ بافتی انجام ندادم. اینجا رو رها کردم، باز اومدم اینجا. 1 2 3 4 و 5 بین گلبرگ هام این بافت رو انجام دادم که شده 10 تا پایه ذرتی و بعد این قسمت هم همین کار رو انجام دادم. پس 7 تا پایه اینجا بافتم، 30 تا پایه روی این بخش بافتم و 7 تا پایه هم اینجا بافتم و رسیدم به انتهای رج 58. ابتدای رج 59 هستم. دوستان، این رج فقط 4 تا پایه ذرتی هستش که حالا میگم باید کجا ببافیم. ببینید از این بخش میشمارم 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه‌ام رو کنار میذارم، نخم رو متصل میکنم و قرار هستش که اینجا 1 پایه ذرتی ببافم. مثل همه پایه ذرتی ها لازمه که 5 تا پایه بلند داشته باشم و پایم رو تکمیل کنم. بعدش هم سفت میکنم نخم رو و کات میکنم. عین این بافت رو باید من 3 جای دیگه کار انجام بدم. ببینید میام 10 تا پایه این بار سوا میکنم. 2 4 6 8 و 10. اینجا بافتم رو انجام میدم و باز هم 10 تا پایه رو سوا میکنم این قسمت و باز هم 10 تا پایه رو سوا میکنم این قسمت. بافت رو انجام میدم که من الان نشونتون میدم. ببینید 4 تا پایه ذرتی هستش که توی فواصلی که گفتم بافته شده. این میشه پایان رج 59. خب من ابتدای رج 60 هستم. دوستان، رج 60 رو باید روی این پایه ذرتی های رج قبل ببافیم و قاعدش این هستش که از نخی استفاده بکنیم که توی این بخش ها استفاده کردیم. من هم این قسمت رو با بنفش میبافم. حالا اگر بعد خوشم نیامد از ترکیب رنگش، خب رنگ کارم رو عوض میکنم. اما برای بافتنش ببینید من اینجا 5 تا پایه داشتم، 5 تا پایه بلند. میام بعد از پایه اول که همون 3 زنجیره باشه قلابم رو رد میکنم و نخم رو متصل میکنم. پایه هایی که قراره ببافم پایه دوبل هستش، پس 4 تا زنجیره لازمه بزنم.
و کنارش پای دوبل های نیمه رو ادامه میدم. 2 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم و مجددا نخ میگیرم. ببینید نخهای روی قلابم رو 2 تا 1 و 2 تا 1. مرحله آخر رو نمی بافم، میخوام که پایه هام نیمه کار باقی بمونه. مجددا این کار رو تکرار میکنم و برای بار سوم هم تکرار میکنم. اینجا من باید 4 تا پایه دوبل نیمه داشته باشم که به جای پایه اول زنجیره زدم، 3 تای دیگر رو هم بافتم. حالا نخهای روی قلابم رو با هم یکی میکنم و بعد میام اینجا. ببینید بعد از این از قبل از این پایه ذرتیام رو میشمارم. 1 2 3 و 4 تا پایه رو سوا میکنم. بعد از پایه 4 یه پایه کوتاه میزنم که گلبرگم متصل بشه و بعد میام 3 تا دونه زنجیره. 1 2 3. حالا میام بعد از پایه دوم بافت انجام میدم. اینجا بعد پایه بلند اول بود، میام بعد پایه دوم و باز هم قراره پایه دوبل ببافم. این پایه دوبل اول که به صورت نیمه کاره بافتمش. این هم پایه دوم، پایه سوم و پایه 4. باز نخهای روی قلاب با هم یکی میشه. توی قسمت‌های قبل با هم تمرین کردیم. برای تمیزتر شدن بافتم میام قلاب رو از زیر این بافتم رد میکنم، یه پایه کوتاه میزنم و 1 2 3. 3 تا زنجیره میزنم. حالا میام بعد از پایه سوم عین این بافت رو باید تکرار بکنم. این پایه دوبل اول، پایه دوبل دوم، سوم و 4. گلبرگم رو کامل میکنم و 1 2 3. 3 تا زنجیره میزنم. حالا میام بعد از پایه 4 عین این گلبرگ رو میبافم. خب این پایه اول، پایه دوبل دوم، و سومی، این هم 4. باز هم گلبرگم رو کامل میکنم. خب میام باز هم ببینید 4 تا پایه میشمارم. 1 2 3 و 4. بعد پایه 4 نخم رو متصل میکنم و کات میکنم. خب ببینید یه همچین بافتی دارم. حالا میام روی تک تک این پایه ذرتی هایی که به صورت جداگانه بافتم عین این بافت رو انجام میدم و میشه پایان رج 60. در اصل توی 3 نقطه دیگه هم باید این کار رو تکرار بکنم. خب دوستان ابتدای رج 61 هستیم. پیشنهاد طراح برای بافتن این رج استفاده از رنگی هستش که توی این بخش کار به کار بردیم. منتها من باز هم به سلیقه خودم رنگ نخم رو عوض کردم و اینکه پایه هایی که توی این رج قراره ببافم همش پایه های دوبل هستش. حالا یک عده‌ایش پایه دوبل معمولی و یه چند تایی هم پایه دوبل برجسته از رو قراری که ببافم. خب ببینید اینجا که ابتدای کار هستش قراره پایه برجسته ببافم. پس قلاب رو میبرم زیر گلبرگی که دارم و نخم رو متصل میکنم. چون پایه‌ای که میخوام ببافم پایه دوبل هستش دوستان 4 تا زنجیره میزنم ابتدای رج به جای پایه دوبل اولیه و همزمان نخم رو هم لای بافت پنهان میکنم. خب ببینید میام 2 تا دونه پایه ذرتی رو رها میکنم و بعد از این قسمت قلاب رو میبرم داخل این فضای خالی که اینجا دارم، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم
و میام داخل حلقه ای که اینجا هست پایه دوبل میبافم. 2 بار نخ میگیرم روی قلاب و وارد این بخش میشم. 1 2 3. 2 تا یکی که بکنم توی 3 مرحله بافته میشه. پایه دوم رو هم به همین ترتیب میبافم. پایه سوم، پایه دوبل 4م، پایه دوبل 5م و پایه 6م. خب ببینید داخل این فضای خالی من 6 تا پایه دوبل عادی بافتم. حالا باز میرسم به این گلبرگ. 2 بار نخ میگیرم روی قلابم، از زیر این گلبرگ رد میکنم. میخوام پایم پایه برجسته باشه دیگه. مجددا نخ میگیرم و 2 تا یکی 2 تا یکی 2 تا یکی شد پایه دوبل برجسته. باز هم میام اینجا مثل این قسمت کار 6 تا پایه دوبل عادی میبافم و اینجا که رسیدم پایه دوبل برجسته، باز هم اینجا 6 تا پایه دوبل عادی میبافم و میام کارم رو توضیح میدم. خب ببینید من این قسمت رو بافت زدم. حالا رسیدم به گلبرگ آخر. گلبرگ آخر رو هم باید پایه دوبل برجسته ببافم. پس 2 تا نخ میگیرم روی قلاب، از زیر گلبرگم رد میکنم، مجدد نخ میگیرم. ببینید 2 تا یکی اول رو انجام میدم، 2 تا یکی دوم رو هم به همین ترتیب، اما مرحله پایانی رو نمی بافم. اجازه میدم که نخش روی قلابم باقی بمونه. حالا میام اینجا گلبرگ اول رو میخوام ببافم. باز ببینید پایه دوبل، 2 تا یکی اول رو انجام میدم، 2 تا یکی دوم رو هم انجام میدم. وقتی تعداد حلقه های روی قلاب شد 3 تا، این 3 تا رو با هم یکی میکنم که به این شکل پایه در اصل پایه دوبل آخر این بخش و پایه دوبل اول این قسمت به هم متصل میشن. حالا اگر که من بافتم رو درست انجام داده باشم، ببینید بین این 2 تا قسمتی که من از رنگ بنفش استفاده کردم 2 تا دونه پایه ذرتی مونده. وسط این پایه ذرتی ها من باید 1 دونه پایه ذرتی جدید ببافم. خب نخ میگیرم روی قلاب. ببینید وارد این بخش میشم. دقت بکنید که این بافت رو نگیرید به اشتباه دوستان. فقط این قسمت زرد رنگ رو من میبافم. ببینید این میمونه پشت کار و اینجا پایه بلند اول، دوم، 3، 4 و 5. خب 5 تا پایه‌مو بافتم. اجازه بدید مجدد ببافم. حالا میخوام پایه ذرتی رو جمع بکنم. میام قلاب رو میبرم زیر گندمی پایه اولم، اما نمیام صاف این نخ رو بگیرم، چون اگر این کار رو انجام بدم ذرتی من از بافتم جدا میفته از بافت پشتیش و قشنگی کار من کم میشه. پس قلاب رو از اینجا که رد کردم میام ببینید از زیر این بافتم رد میکنم و بعد این نخ رو میگیرم خارج میکنم. این شد پایه ذرتی. مجددا میام پایه های دوبل رو داخل این حلقه میبافم و به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم. اجازه بدید من روی این بخش کار نشونتون بدم. ببینید به همین ترتیب این 4 قسمت رو من میبافم. وقتی که رسیدم به گلبرگ پایانی، پایه دوبل رو که بافتم، مثل این بخش کار، مثل اول کارم میام ببینید 1 2 تا پایه ذرتی رو رها میکنم، نخم رو متصل میکنم به این قسمت و این میشه پایان این رنج.